مگه ما قبلا با هم صحبت نکردیم؟ پس چرا هر مرتبه برای نزدیک شدن به من بهانه میاری؟ ویدا من شوهرتم، دشمنت چه نیستم. ما پیوند نه بلکه قرارداد داریم. این قراردادو به خاطر مادرمون و بچه‌مون مجبوریم نگه داریم. هر کاری که تو گفتی من انجام دادم. تو این چند ماه تا حالا از کدوم حرفت سرپیچی کردم ها؟ اما تو هنوزم اینجایی، توی اتاقم و همش دور و برمی. تو نمیدونی من چطوری دارم تحملت میکنم. همه چی برای رفتن من مهیا شده، فقط چند روز دیگه مونده. همین وقتی بچه به دنیا بیاد من دیگه میرم. ویدا، من فکرشم نمی کردم که تو اینقدر سنگدل و بی احساس شده باشی. چرا مامان؟ مگه چی کار کردم؟ لازم نیست دیگه نقش بازی کنی. من همه چی رو فهمیدم که تو چقدر شوهرتو اذیت میکنی یا اونو از زندگی کردن داری ناامید میکنی. مامان من ازش طلاق نگرفتم، این کافی نیست. ویدا، بار آخرت باشه دیگه، نمیخوام این کلمه رو به زبونت بیاری. خجالت بکش. ببینم از کی تا حالا اینقدر تو زندگیت وقیح و نترس شدی. اینو بدون، نه بابات اینجوری بود و نه من اینطوریم. چیه؟ بهم بگو من تو تربیتم و محبتم چی کم گذاشتم؟ یعنی من این چیزا رو بهت یاد داده بودم؟ که تو با مردم بد رفتاری کنی یا انتقام بگیری؟ من انتقام گرفتن رو بهت یاد دادم؟ مامان من نمیتونم مرگ صائمو فراموش کنم. تو نمیتونی اونو فراموش کنی؟ بهم بگو چطور نمیتونی کسی که از این دنیا رفته رو فراموش کنی؟ دخترم اینو بفهم که خداوند از قبل زمان مرگش رو تعیین کرده بود. به خاطر عشقی که قبلا به اون داشتی داری شوهرتو اذیت میکنی. دخترم تو داری مسیر اشتباه میری. داری چی کار میکنی؟ به خدا میخوای چی جواب بدی؟ مامان من با خودم خیلی فکر کردم. دستمو ول کن، با این کارات ثابت کردی چه آدمی هستی. میگی من چی کار کنم؟ مامان قلبم سمت اون نمیره. باشه پس اگه نمیخوای باش زندگی کنی اونو رهاش کن. فردا با هم از خونه میریم.